جناب خان یه مشکل اساسی و بزرگ داره، نشتی داره. بلند فکر میکنه. آره. این معتمدی خیلی خوشتیپ، عجب کتی هم پوشیده. فقط حیف که نشسته کنار این یارو محسن کیایی با این لباس مثلا لباس کبریتی فلان بپوشی خوشتیپ میشی صورت. 100 تا از اینا هم بخری 2000 نمیارد. چیزی بیرون اومد؟ آره همه شنیدیم. نشتی داشت دوباره؟ آره ما چون فقط از آقای معتمدی تعریف کردم تو ذهنم. بله بخش آقای معتمدیش کاملا درست خب بود. همین بود. و همین بود. چرا در مورد من همه چی عجیب و غریبه؟ شما اصلا راجع به شما فکری نکردم. یه لحظه. نمیدونم اون حاج خانومی هم که پشت ما نشسته چرا اینقدر عصبانی از دست ما نشسته، اعصابش از دست ما خورد. الان یکم خندید، حالا تا اون هم خندید این محسنه مثلا مثل وحشی‌ها برگشت که مثلا چی؟ مثلا ما اینجا صاحب اینجام. خب بابا اینجوری برمیگردی دست به ریشت میکشی، ادعا کتت ببند که صورت نگاه چرا میکنی؟ مگه اومد بیرون؟ مگه میاد صدا؟ تو که میدونی نشتی داری حداقل این فکرها رو در مورد من نکن. خوب فکر کن در موردش که نشتی هم کرد چیز خوب نشتی در مورد من نمیتونه. واقعا این محسن کیایی پسر خوش قیافه، مؤدب، مسلط و نه بابا کجا خوش قیافه از بچک و پوست. هر چی سعی میکنم تو کتم نمیره. کاش چپوندتش اینجا ما هم باید تحملش کنیم دیگه، چیکار کنیم؟